خورشت قیمه از اون خورشتاییه که طرفدارای خودشو داره. برای همین در اقصا نقاط ایران اینو به سبکای خودشون ارائه میدن. مثلا قزوین ممکن نیست برین و خورشت قیمه نثار قزوین رو تست نکنین، و یا اینکه از اردبیل بگذرین و پیچاق قیمه رو تست نکنین. و چی بگم براتون از قیمه یزدی که میتونم بگم واقعا رقابت میکنه با تمام خورشت قیمه های دیگه. حالا این خورشت خوشمزه کلی تکنیک و نکات داره، تاریخچه داره. برای به دست آوردن یه خورشت خیلی لذیذ و خوشمزه باید به این تکنیک و نکته ها توجه کنیم. بریم با هم درست کنیم. گوشتی که برای خورشت قیمه استفاده میکنیم بهتره گوشت راسته یا رون گوسفند باشه. از گوشتای ماهیچه برای خورشت قیمه استفاده نمی‌کردن. امروز ما یه تیکه مغز رون داریم و میخوایم با این برای شما خورشت قیمه درست کنیم. وقتی آب توی قابلمه به جوش اومد، اون موقع گوشت رو اضافه میکنیم و 4-5 دقیقه بمونه تا گوشت کاملا سفید بشه. هرچی پیازش نگینی تر، طلایی تر و شاید هم کاراملی و بیشتر، قیمه شما خوشمزه تر میشه. کلن لعاب خورشت قیمه با پیاز نه با گوشت. و یادتون باشه وقتی که پیاز رو سرخ میکنین حتما بهش نمک بزنین، اون موقع طعم خوراک شما متفاوت میشه. به خاطر داشته باشین هر وقت میخواین آشپزی کنین، استیک، کباب با گوشت کار دارین، حتما گوشت رو نیم ساعت 1 ساعت قبل از یخچال بیرون بیارین تا به دمای اتاق برسه. خیلی تفاوت مزه این گوشته با گوشتی که شما از یخچال در میارین و بلافاصله میپزین. اندازه های گوشت رو میتونین در این اندازه درارین و میتونین اینو کوچیک‌تر کنین. همینطوری که میبینین یه رنگ قرمز صورتی خوش رنگی ما بین گوشت مونده و اطرافش سفید شده. حالا اون چیزی بود که بهتون گفتم ما میتونیم هم قرمه کنیم هم سفید کنیم. گوشت رو در این حالت بعدش میتونیم سرخش کنیم. قرمه کردن هم خودش مراحل خاص خودشو داره. وقتی بریم سر تابه بهتون توضیح میدم. یه مقدار روغن توی ماهی تابه میریزین. وقتی که این حبابا رو ملاحظه کردین یعنی که روغن شما داغه، اون موقع میتونین چه کار کنین؟ گوشت رو بریزین. دقت کنین وقتی گوشت رو میریزین به هیچ وجه نباید هم بزنین. 2 رزماری هم تمیز میشورید اینجا اضافه میکنین که عطر رزماری توی گوشت ما بپیچه. وقتی یک طرف کاملا سرخ شد برمیگردونیم طرف دیگر. اگر ماهیتابه ما داغ نباشه و شروع کنیم هم زدن، اتفاقی که میفته گوشت همینجا آب میندازه و اون طعم خوشمزگی رو نداره. ببینیم با توجه به این که ماهیتابه کاملا داغ بود، الان من گوشتم و یه همی که میزنم اون قسمت کاملا برشته شده. شما اگر لپه رو با گوشتتون تفت بدین لپه وا نمیره. زردچوبه هم اضافه میکنیم و هم میزنیم. البته عزیزان من پست روغن دنبه رو برای شما گذاشتم. روغن دنبه خیلی بهتر از این روغنای مایعی که تو بازار وجود داره. حتما به اون پست مراجعه کنین. اصلا هم بوی دنبه نمیده. عطر و بوش خیلی بهتر از کرم میشه، به خاطر اینکه ما با اضافه کردن دارچین و هل و خیلی مخلفات دیگه دنبه رو بوی بدش رو میگیریم و بهش عطر میدیم. حتما نگاه کنید. دنبه طبعش گرمه و شما توی غذاهاتون اصلا گوشت رو با دنبه مرینیت کنید. بعد دنبه رو بذارین داغ بشه، گوشت رو بهش اضافه کنید. دنبه خاصیتی که داره وقتی که داغ میشه در حرارت خیلی بالا میسوزه، بنابراین اتفاق سوختن توی دنبه به ندرت پیش میاد. حالا پیاز آقا اضافه میکنم. پیازی که وقتی که سرخش کردم
توش نمکم زدم. رنگ روغن دنبه منو ببینید چقدر سفید و عالیه. من یادم رفت از اول کار با روغن دنبه درست کنم. عادت دیگه. چه بوی عالی. توی ظرفای دربسته مدت‌ها میتونین توی یخچال نگهداری کنین. ببین در این مرحله 2 تیکه چوب دارچینم بهش اضافه میکنیم. این ادویه هایی که من به خورشت قیمه میزنم باعث میشه که یه قیمه متفاوت تری رو شما درست کنید. اینا حتما درست کنید و برای من کامنت بذارید. منتظر کامنت های شما هستم. اگر از آموزش قیمه هم خوشتون اومد، لایک یادتون نره، سابسکرایب یادتون نره. ما میخوایم خوراک ایران رو به دنیا معرفی کنیم. بنابراین هرچی بیشتر لایک کنیم ما بیشتر دیده میشیم. ممنون ازت. فلفل سیاه هم اضافه میکنیم. اونم تفت میدیم کاملا. وقتی تمام مواد رو تفت دادیم استاکو اضافه میکنیم. من کاملا پیازامو گذاشتم کاراملی شده. اینو برای اینکه این تلخی رو بگیرین چند تا چنگال میزنیم بهش، چون نرم بشه دیگه چنگال سخت میگیره. توی آب میریزیم. رنگ این لیموها رو میبینین، به اینا میگن لیموهای پوست زرد. اینا رو برای خورشت قیمه استفاده میکنیم. اگر رنگ لیموهاتون دیدین بعضی از لیموها سیاهه، پوستش سیاه بود، اون برای قرمه سبزیه. در ضمن ببینید اینو بهتره که از یک شب قبل خیس کنین ها. حالا ما برای شما اینجا سریع خیس میکنیم و میریزیم. ببینین در ضمن این لیموی امانی مغز لیموی امانیه. ما اگر تعداد این لیموها رو زیاد کنیم اون ترشی که بخواد به خورش بده رو نمیده. اون ترشی رو شما با مغز لیمو امانی میگیرین. بعدم یادتون باشه چاشنی رو همیشه آخر به خورشت اضافه کنید. اگر اینو زود بخواین اضافه کنین لپه و گوشت شما کاملا نمیپزه. اینو بعد از یک شب قبل لیمو امانی رو خیس کنین، 2 بار توی آب جوش بجوشونین، تلخیش کاملا گرفته بشه. با مغز لیمو امانی تقریبا 1.5 ساعت 20 دقیقه آخر پخت اضافه کنین. رب گوجه فرنگی رو به روغن دنبه اضافه میکنیم. یک کمی زردچوبه اضافه میکنیم، کمی فلفل سیاه، یک کوچولو استاک وقتی سرخ شد اضافه میکنیم تا این حالت سس پیدا کنه. یه مقدار زعفرون آب شده هم بهش اضافه میکنیم و بعد میریزیم توی خورشت. الان 20 دقیقه آخر پخت لیمو امانی هم اضافه میکنیم. پره های لیموی امانی. نمک هم اضافه میکنیم و اجازه میدیم 20 دقیقه نیم ساعت دیگه بپزه. حالا برای درست کردن این خلالای خوشگل و خوشرنگ 2 تا تکنیک وجود داره که اونم به شما عزیزان آموزش میدم. یکیش اینه که شما سیب زمینی رو تا جایی که ممکنه نازک برش بدیم. میتونین از دستگاه هایی که برش نازک میدن استفاده کنیم و بعد بیاین اینو به صورت خلالی یک دست و نازک همینطور که ملاحظه میکنین اینو برش بدین. ببینین مهم اینه که نگاه کنین این خلالا همه یک دست و یک شکل و یک اندازه باشه. یه مقدار نمک توی آب میریزیم و کمی زردچوبه. سیب زمینی ها رو داخل این آب میریزیم. 2 دقیقه توی این آب بجوشه و در میاریم توی ظرف یخ میریزیم. نگاه کنین سیب زمینی هامون چه خوش رنگ شد. این سیب زمینی ها رو حالا توی آب یخ میریزیم. به به قیمه ما کاملا جا افتاده الان. حالا یه مقدار پودر زنجبیل خشک اضافه میکنیم. اگر زنجبیل تازه هم بود چه بهتر، میتونین رنده کنین، رنده شدهش رو بریزین و یا آبش رو بگیریم آب رو بریزین، خیلی عالی میشه. در اینو میذاریم یه 1-2 دقیقه این توی خورشت ما دم بکشه. اصطلاحاً آخر سر که میخوایم از روی حرارت برداریم گل محمدی رو اضافه میکنیم. گل محمدی رو که ریختم
دیگه حرارت رو خاموش میکنم. حالا عزیزان این سیب زمینی رو من گذاشتم کاملا آبش رفت. وقتی که آبش رفت یه دستمال تمیز، یه تنظیف رو قرار میدین و اینو روش پهن میکنین و بعد سیب زمینیامون رو خشک میکنین. کمی هم نمک روی دستمال کاغذی حوله‌ای میریزیم تا روغن اضافی کشیده بشه. میبینین چه سیب زمینی‌های عالی شده؟ یه نکته هم بهتون بگم، اینم خیلی مهمه. زمانهای قدیم من یادمه مادرم خدا رحمتش کنه وقتی قیمه درست میکرد، موقعی که میخواست قیمه رو توی ظرف بکشه یه مشت از این سیب زمینی میریخت تو آب دمه، یه همی بهش میزد و بعد توی ظرف میکشید، یه کمی سیب زمینی روش میریخت. ولی امروزه همه فقط سیب زمینی رو روی قیمه میریزن. یه بار امتحان کنین، البته اون که توش میریزین زیاد نباشه. این کاری که میکنین باعث میشه که یه سری سیب زمینی ها لعاب میده، نرمی سیب زمینی و اینایی که روش میریزین ترد و شکننده است. 2 تا تست متفاوت بهتون میده که خیلی لذیذه. نظرتون رو جلب میکنم به خورش قیمه‌ای که ما تزیین کرده.